خب البته به این سادگی که نشون دادم نبود، ولی میخوام مراحلش رو بهتون توضیح بدم. خب محصول رو داریم، باید اول مدل سازیش کنیم. مدل سازیش رو من توی نرم افزار مایا انجام دادم. خب اول از یه باکس شروع کردیم. ببینید خیلی شبیه یه باکسه. ببینید محصول ما کلیت مثل یه باکسه که همینجوری دارید میبینید. از یه باکس ساده شروع میکنیم، کم کم اطرافشون رو یه خم ریز میزنیم. بعد این قسمت بالا یه برآمدگی داره، حالا من دیتیلش رو براتون میگیرم. این برآمدگی قسمت بالاشو اینجوری با چند تا اج که به هم برخورد میکنه، بعد اج رو چند ورتکس دادم. حالا اینا خیلی بحث مدلینگ، یه سری اصول مدلینگ توی نرم افزار مایا. شما تو هر نرم افزاری داشته باشید بدونید که من با 2 تا خط کشیدم، بعد بینشو ورتکساشو باز کردم که بتونم اینو یه ذره برآمدگی بدم که قسمت سر عطرمون باشه. خب یه کرو کلی دادم، بالاشو یه ذره برآمدگی براش درست کردم. تو مرحله بعد اومدم یه عکس از خودش گرفتم که به عنوان کمک کننده باشه، یه بلوپرینتی باشه که من بتونم دقیق‌تر داخلش اجرا کنم. ببینید داخل این عطر یه محفظه دیگه داره که توی اون محتویاتش هست. یعنی یه دونه محفظه شیشه‌ای دورش داره، یه محفظه شیشه‌ایه، داخلش هم یه محفظه دیگه است که پایینش یه ذره کرو داره. من جفتش رو ایجاد کردم. ببین این شیشه‌ایه، این هم قسمت داخلش. بعد اومدم اینا رو از هم کم کردم، به اصطلاح سابسترکت کردم که یه مقدار دیتیل دقیق تری داشته باشیم. یعنی یه محفظه همجوری وسط نباشه، قشنگ شیشه از وسط اندازه اون محفظه بریده شده باشه، اون محفظه داخل قرار بگیره. اینا بیشتر دیتیل کاره که توی رندر مشخص میشه که چقدر ما دیتیل دادیم. یعنی یه بافت شیشه‌ای دادیم، یه بافت داخل جدا دادیم. من یه ذره سریع‌تر. خب از نکات مهمی اینجا، لزر شیشم کثیفه، تمیز نکردم. برای این که بخوایم این طرح روش رو در بیاریم، این عینو به اضافه این مکارون و بلوچی، اینو نیاز نیست که ما بشینیم پلیگانی رو اینجوری کرو بدیم. مایا یه قابلیتی داره، نرم افزار دیگه هم داره، که از ادوبی ایلاستریتور میتونیم وکتور رو بکشیم و اونو وارد کنیم و سریع شیپمون رو باهاش بسازیم. من اومدم توی ایلاستریتور، این عین نسل علیق بود، برای اینکه کارم سریع‌تر بشه نیومدم این شیپ رو بکشم، عین نسل علیق رو برداشتم، یه ذره ادیتش کردم، بعد حالا کامل نشستم دقیق واسه اینکه این خودش در بیاد. مکارونم نوشتم با فونت تراجان پرو، ببینم چیز دیگه نزدیکش بود یا نه همون تراجان پرو رو زدم، یه ذره تغییرات دادم. بعد اومدم سیو کردم به صورت SWG
اینجا نشون بدم. آها، باید به SWG تبدیل کنیم که یه فرمت استانداردیه، مایا هم قبولش میکنه. اینجا زدم روی create SWG، SWG اینجا، و اینجا میگه که فایل رو به من بده. ایمپورت زدم، مکرون SWG زدم و اینجا برام سریع ساخت بدون اینکه من بخوام کاری بکنم. خب اینو جایگزین کردم جلوش، یه پالیگانی داریم، خیلی سریع هم آماده شد. معمولا متن و شیپ هایی که مثلا دو بعدی، یعنی یه ذره حجم با یه ذره اکسترود و یه ذره ضخامت دادن درست میشن و میتونید مثلا توی ایلاستریتور درست کنید، خیلی کارتون سریع‌تر میشه. خب اینجا رسیدم، بافت طلایی دادم، دقت کنید یه بافت طلایی طور داره و یه سری دیتیل داره، مثلا این پایینش یه طرح نوشته ای داره، حجمش و اینکه کجا ساخته شده. من اینجوری نشون بدم، اینجا اومدم یه پالیگون ساختم، یه یووی ازش گرفتم بردم توی فتوشاپ. چون چاپ برجسته نیست، من همینجوری با فتوشاپ نوشتم و به عنوان تکسچر وارد کردم، دیگه SWGش نکردم، اینجا واسه تکسچر وارد شد. یه ذره دیتیل کار کردم. خب اینجا رفتم روی درب محصول یه استوانه کشیدم. ببینید اینا همش دیتیله، نگاه میکنید بهش ببینید که یه ضخامتی اومده بالا و بعد دوباره رفته تو، دوباره این دربش اومده بالا. بول دادم. همیشه توی طراحی محصول معمولا لبه تیز نمیذارن، یه ذره بول میدن که کم کرو نرمی داشته باشه. اکسترود مجددا واسه این خروجی عطر، کلی برای بعدم دربش دوباره یه استوانه ساده است که اگه بافتشو ببینید یه بافت خیلی به سمت چهرم بیارم، یه بافت برجسته ریزی، یه پترن برجسته خیلی ریزی داره روش، بالا پایینش هم طلاییه. خب برای برجستگی روی دربش من اومدم چیز دادم، خب برای برجستگی روی دربش من اومدم تکسچر بامپ دادم. خب اول یوویشو خروجی گرفتم که یووی خروجی گرفتن میشه همون اینی که شما یه طرح سه بعدی داری میخوای تبدیلش کنید بازش کنید توی دو بعدی، همون جوری که یه باکس رو مثلا باز میکنید دیگه، یه باکسی که مثلا 6 تا وجه داره مثلا اینو بازش میکنید تبدیل میشه به یه سطح، یا یه پاکت نامه رو باز میکنید، مثلا پاکت نامه باز شده چاپ میشه بعد بسته میشه، یا مثلا کره زمین یادتونه باز شدهش اینجوری خط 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 داشت. ما توی سه بعدی وقتی میخوایم یه بافتی بدیم اول باید یوویشو بگیریم تبدیلش کنیم به دو بعدی ببریم حالا توی نرم افزار دو بعدی مثل فتوشاپ اونجا تغییرات اعمال کنیم و بیاریم. خب من بردم سیوش کردم، بعد اینجا هم شروع کردم به پترنش رو ساختن، بعد آوردم به صورت بامپ بهش دادم که اینجا برجستگی رو الان
اجازه بدید اشتباه داده بودم. آها، برجستگی اینجا ایجاد میشه مثل دربش. این هم دیتیلش. تقریبا مدل سازیش تموم شد دیگه. میریم سر وقت اینی که واسه انیمیتش چی کارو کردم و چه نکاتی انجام دادم. چون دوتا بود دیگه نشستم دوباره از اول مدل سازی کنم. این فقط رنگ اون بدن داخلیش فرق میکرد، اسمش فرق میکرد، دربش یکی بود، اندازه بدنش یکی بود، کاملا مثل هم. یعنی من یه مدل سازی وقت گذاشتم، اون یکیش توی دو سوت حل شد. خب بریم سر وقت انیمیتو. اوکی، حالا بریم سراغ انیمیت موشن یه بار دیگه ببینیم. خب اول از که اول شروع کنیم. این قسمتی که تاریکه یهو روشن میشه، میچرخه. خب اینجا چند تا نکته داریم. یکی اینکه اون پشت بک‌گراندیه که تاریک میشه روشن میشه. خب بعد اینا حرکت دورانی دارن، علاوه بر این که دور محور خودشون میچرخن، یه چرخش دور لوگو هم دارن. و از همه مهمتر depth of fields هم دارن. یعنی چی میشد؟ عمق میدان هم دارن. یعنی دقیقا نقطه فوکوس روی خود لوگوه و بیرونش فلوه. من دارم پایین چک میکنم خودم فلو نباشم. این تیکه اولش این میشه. این دوربینمه، تو این فاصله قرار دادم. تنظیمات فوکالشم روی 50 میلیمتر گذاشتم و افشم واسه عمق میدان گذاشتم روی چند؟ 2. خوبیش اینه که مثلا توی 3D اوکیه دیگه، میتونی مثلا هر افی که دوست داری بدی. حالا مثلا تو دنیا واقعی بود لنز رو می‌خواستی بخری و کلی هزینه می‌کردی سر اینکه اف تا 1.8 بشه مثلا 1.4. اینجا ولی با 2 تا کلیک میتونی این قضیه رو حل کنی. خب چیکار کردم؟ یکی در میون دوپلیکیت گرفتم، کپی گرفتم، بعد انیمیت دادم. یعنی یک گروپشون کردم، انکر پوینتشون هم گذاشتم وسط که بتونم اینجوری راحت انیمیت کنم. یه انیمیت دور دادم، یه انیمیت، یعنی در 2 جهت من اینو انیمیت کردم و اینا ثابتن. دوربین نزدیک میشه، دوربین کیفریم دادم. شما فکر میکنید اون میاد جلو، در واقع دوربین میره جلو. اینجاست دوربین انیمیت دادم. و چون اول کلیپ چند ثانیه بود؟ 1 ثانیه، 2 ثانیه، 3 ثانیه. 3 تا 30 فریم، 100 فریم من حدوداً تنظیم کردم که 3 ثانیه اولین باشه. این پشت این بک رو که ببینید یه دونه لایت خیلی بزرگه که اینتنسیتیش رو کی فریم دادم. اینتنسیتی شدتشه. گفتم توی 30 فریم اول خاموش باشه، بعد توی 1 ثانیه روشن شه. یعنی 30 فریم اول خاموشه، قشنگ ثانیه 1 که میشه شروع میکنه روشن شدن. میان سمت دوربین و تقریبا اینجا استوب میشه. میریم سراغ سکانس بعدی. دقیقا روی فریم ثانیه 3 تقریبا اینجا یه دونه ماسک دادم که به سکانس بعدی بخوره. حالا این سکانس رو بیایم بررسی کنیم. من اول فایلش رو باز کنم. کجا بود؟ من سر این صحنه خیلی سنگین بود، کلی کرش میکرد
و اینی که اگر الانم کرش بکنه خیلی جای تعجبی نیست. خب صحنه دوم، اول روی ویدیو یه ذره بررسیش کنیم. ببینید یه حرکت دوربین خاص داریم، اینجوری میاد جلو و میره پایین. من قبلا از یه موشن گرافیک دیگه ایده گرفتم، یه حال داشتم براتون میذارم. میاد بالا، یه استاپی میکنه، دوباره میره پایین. حالا این حین یه چرخش داریم تو مرکز تصویر، گذاشتم من سوژه رو. یه تصویر داریم، بعد یهو اینجوری بزرگ میشه، اسکیلش هم اگه دقت کنید بزرگ میشه کوچیک میشه، یه حالت فانتزی طور، اینجوری خوش بزرگ نمیشه. بعد که خود عطر بزرگ میشه جواش کوچیک میشه، میچرخه. بعد همزمان یه لایت بلاکری دادم به صحنه که باعث میشه یه پترن، حالا بهش میگن گوبو لایت. اینو باید برین راجبش میخواید سرچ کنید، خیلی بحث مفصلیه. یه سری لایت بلاکر، یعنی میاد نور رو بلاک میکنه به صورت یه پترن، یه الگوی خط خط. و من حتی الگوی نوری رو هم کی فریم دادم. علاوه بر این که دوربین اینجا کی فریمه، اترا کی فریمه، واکسا کی فریمه، نور هم کی فریمه. این حرکت رو از اینجا ساختم که یه حرکتی که توی دوربین نمیشه انجام داد، این همچین حرکتی رو که محصولات بزرگ شن بیان سر جاشون. اینا چیزایی هن که توی تیریدی خیلی قشنگ میشه. همین این صحنه رو اینجوری زدم. همیشه هم عمق میدان حتما استفاده میکنیم، چون خیلی به کیفیت و مثلا خیلی حرفه‌ای تر میکنه. یه میخوای لایت بلاکر رو هم ببینید، اول لایت هم پیدا کنم. این نور اصلیم بود. یه نور کلی هم دارم که یه نور استودیویی دادم از این HDR های استودیویی. من اینجا پیداش کنم. ما یه سری HDR داریم، میتونید توی استفاده کنید. مثلا یه سری محیط های 360 درجه است که اینو میذاری توی صحنه سه‌بعدی و میگی اینا بشن منبع نور. دقیقا انگاری که توی یه استودیو کلی نور چیدی، نیاز نیست هر بار بشینی کلی نور بکاری که شبیه استودیو در بیاد. این HDR رو استفاده کردم، به اضافه این که یه نور اصلی دادم که دارای یک عدد لایت بلاکر هست. آرنولد کجا بود؟ اینجاست. AI لایت بلاکر. حالا الگوش هم ببینم پیدا میکنم. میتونستم مثل درخت باشه، نور رو اینجوری ترجیح دادم مثل اینجا ردی باشه. حالا اینو کش دادم که خیلی خطاش موازی در میاد. اگه دقت کنید یعنی یه جوری زدم قشنگ. میخواستم مثل پنجره باشه ولی بعدا دیدم رد افتاد، خیلی جالب شد، برای همینو ادامه دادم. خب این سکانس هم چیز خاصی نداره دیگه. میریم سکانس بعدی که از همه مهمتره. این سکانس ببینید، این یه مجموعه سکانسه، میاد بالا، میچرخه. یک انیمیت با چندین صحنه. این تریکو من از چند تا موشن گرافیست خارجی ایده گرفتم. چجوریه؟ میاد شما یک بار اینو بلند میکنیم، میچرخونم چند دور، انیمیتش میکنم، بعد به ازای هر 1 ثانیه یا 2 ثانیه بسته به اون شبیه سازی که میخوام، میام اینو صحنه ها رو کلا عوض میکنم. مثلا اینجا از پایین اومد بالا تا رسید بالاست، دقیقاً توی همین صحنه کلا عوض شد. یه چرخش زد، صحنه عوض شد و اینا شبیه سازی داره، برخورد و کلوژن حباباست. یه صحنه دیگه داره، ببینید دقیقاً توی یه فریم،
یعنی یه انیمیت کردم، بعد رفتم 4-5 تا صحنه رو با همون انیمیت پیش بردم، شبیه سازی کردم. یکی از سخت‌ترین و پرچالش ترین کارهایی بود که من توی موشن 3 بعدی انجام دادم و نتیجهش هم خودم خیلی راضی هستم. برم حالا یکی یکی باز میکنم بهتون نشون میدم. تو استاپ شو. خب اینجا دقت کنید، صحنه 2 هر باری که انیمیت میکردم برای جلوگیری از کرش چند تا سیو میگرفتم که نپره. یا همون صحنه 3. خب من فکر کنم این صحنه 3 ببینم همینه. اینه. ببینید این صحنه انیمیتش رو ببینید، از 1 تا 24 میاد بالا، از فریم 24 تا 72 یه دور میزنه، دوباره از 72 تا 123 یه دور دیگه میزنه توی 2 محور. من اگه این محور وسطی رو پاک کنم اینجوری هیچ اتفاقی نمیفته. نمیدونم چرا اون کیفریم اونجا دادم. خب من یه بار انیمیت کردم که این از پایین بیاد بالا یه دور بزنه. حالا از رو همین هی کپی گرفتم، بک‌گراند رو عوض کردم، شبیه سازی اضافه کردم و این داستانا. این قسمت اون فریم اولی، این که فقط بلند میشه. خب تا فریم 30 یه ثانیه کار داشتم. دقیقا این صحنه است. این صحنه است. یه ثانیه میاد بالا، حالا میره بعدی. صحنه بعدی رو باز میکنم، گذاشتم 3-2. یعنی تو به عنوان موشن گرافیست میای کمپلت از 0 تا 100 و پیش خودت باید تو ذهنت بسازی فریمات و ایدت و برای اینکه قاطی نکنم خودم اینجا از 24 فریم رو شروع کردم. 30 هم میتونست باشه. یه چرخش میزنه اینجا، شبیه سازی ندارم، فقط یه چرخش، یه انیمیت کوچیکم به این باکس پشت دادم. 2 تا لایت بلاکر اینجا دادم خطی، یه بلاکر خطی دادم اینجا. اگه دقت کنید توی این صحنه، حالا من اینجا کنار هم میذارم مقایسه نگاه کنید. یه بلاکر خطی دادم که اینجا یه سایه بندازه، یه دونه اینا یه بافت گرانیتی دادم، یه نورم از این ور میتابه، اینجا هایلایتشو میبینید. این پشتم جعبه است که یه حرکت ریزی داره و عمق میدانم فعال کردم که بلر شه. و صحنه اول اینه تا اینجا که دور میزنه. اگه دقت کنید من حتی جنسش هم عوض کردم، یعنی از مکاران شیفت کردم روی این گیاوان. اگه دقت کنید رنگش عوض شده، حالت تیره است، این روشن زردی داره. حالا سر این که چیکار کنم، من نیومدم تو سکانس بعدی چیز عوض کنم و متریال عوض کنم. اومدم کیفرما رو کپی کردم انداختم روی اون یکی عطره، چون دقیقا انکر پوینتشون، تمام شیپشون، اندازهشون، همه چیش یکی بود، دقیقا فیکس روش اعمال شد. این صحنه خیلی سخت بود و من کلی این صحنه ببینید یه سری حباب داریم که میان برخورد میکنن و با برخورد این یه پرت میشن میرن اونور و من باید این حبابا رو یه جوری تنظیم میکردم که به کیفر من بخوره و جذاب باشه و یه ساند افکت هم زیرش دادم. اگه دقت کنید خیلی طبیعی تر میکنه. حالا این ساند افکت هم با AI درست کردم، پیدا نکردم، بهتون توضیح خواهم داد.
باید فکر کنم یه دور ساند افکت جدا یه ویدیویی چیزی ضبط کنم. همین. خب بک‌گراند پشت رو من با هوش مصنوعی جنریت کردم، بعد همونو به عنوان HDR گذاشتم که لایتش تقریبا مثل خودش بشه. اومدم یه چند تا کره کشیدم، یعنی کره درست کردم، بعد اینا رو اومدم بهشون ریجیت بادی دادم. اینجوری میزنی میره توی FX. حالا این بحث ریجیت بادی و این داستان ها قسمت FX کلی علم و داستانه. کرید اکتیو ریجیت بادی زدم. خب بعد باید براش، چون اینا قراره بهش برخورد کنن، باید اینو تبدیلش کنم به یه جسم کلاید کلوژن، جسم سختی که جلوگیری کنه از ورود این توپا به داخل عطر. این هم ریجیت بادی هاست. نمیدونم چقدر باید توضیح بدم، خیلی طولانی میشه. بدونید که ما باید اینا رو تبدیل کنیم به ریجیت بادی، اینو کلایدش کنیم که داخلش فرو نره، برخورد نکنه. و یه نیروی گرانشی من این وسط گذاشتم، یه نیوتن فیلدز وسط اینه که این توپا رو به هم نزدیک کنه. و وقتی اینا نزدیک میشن و نمیرسن به این گرانش، هی برخورد میکنن به این عطرمون که کلاید شده و باعث میشن که یه بازی بکنن، یه حرکتی بزنن به این شکل. اینجوری مثلا میخوره بهش، داره نزدیک میشه که به اون نقطه گرانش وسطی که من زدم بخوره، میخوره به عطر و پرت میشه اونور. یه شبیه سازی جذابی میشه بدون اینکه بخوایم کلی انیمیت کنیم. ممکنه انیمیت کنیم تمیز در نیاد، خیلی زمان بره. برای همین با شبیه سازی اینا خیلی بهتر در میاد. من ترجیح دادم شبیه سازی باشه، طبق منطق و فیزیک خود مایا پیش بره. و نکته بعدی اینه که یه ورتکس فیلد هم دادم. ورتکس فیلد یه جریانیه، وقتی این داره جذب میکنه این ورتکس میاد اینا رو میچرخونه، یعنی علاوه بر اینکه اینا برخورد میکنن در جا بر نگردن، یه ورتکسی هم اینا رو بچرخونه، یه حالت چرخش ایجاد شه. اینا دقیقا همین اسما داخل مثلا بلندر و نرم افزار دیگه هم هست. ورتکس فیلدز و ورتکس فورس و توی بلندر هم من استفاده کردم. همین شکل، همین جوره، نیوتن هم همینه. برای همین شما کلیت و مفهوم و اینجا یاد میگیری دیگه، بعدا میتونی تو هر نرم افزاری استفاده کنی. این شبیه سازی هم انجام شد و رسیدیم به قسمت آخر، شبیه سازی پارچه. پارچه هم خیلی چالشی بود. من فایل پارچه رو باز کنم، چون زاویه دوربینم اینجا عوض شد، همش دوربینم ثابت بود ولی پارچه مجبور شدم ببرم از بالا، چون که چیز بود دیگه. پارچه رو وقتی میخوای شبیه سازی کنی یک گرانش باید بهش بدی به سمت پایینه. اگه من پارچه ایستاده میذاشتم اینجوری شر میافتاد. برای همین دوربین رو بردم بالا، گرانش سر جاش نگه داشتم. پارچه هم اینجاست، تا میتونم بهش پلیگان اضافه کردم که توی این جمع شدن ها، توی این شبیه سازی ها، پارچه میره تو بخش انکلاد. پارچه رو انکلاد کردم، بازم این عطر رو ریجیت بادی کردم، انیمیتش هم که از قبل بود، یعنی اون چرخشه اینجا رو ما باز داریم دیگه. این که داره میچرخه باعث میشه که نزدیک شه بخوره به پارچه و پارچه رو یه ذره خمش کنه این شکل. خیلی زمان زیادی گذاشتم که با چه فن و اصولی این پارچه رو بچرخونم که طبیعی در بیاد. اومدم اینجا چند تا نقطه به اسم داینامیک کنسترانت گذاشتم، گفتم تو پارچه ثابت بمون. این نقاط رو برداشتم کیفریم دادم چرخوندم، مثل این میمونه. پارچه ندارم اینجا،
مثلا تو لباس رو در نظر بگیر، این دوتا نقطه رو گرفتم اینجوری چرخوندم که وقتی که عطر اون وسط داره فشار میاره اینا رو از اینجا میچرخونی، یه حالت جذابی به این شکل در بیاره. این اطراف داره میچرخه و در نهایت درش در میاد، پیس میکنه و اتمام کار. خب این شبیه سازی پارچه خیلی سنگین بود، مجبور بودم شبیه سازی که انجام شد به اون طرح دلخواهی که میخواستم رسید. ببین اینجا برخورد میکنه به پارچه، هم از این زاویه ببینی هم از این زاویه ببینی، باعث میشه که یه کششی توی پارچه به وجود بیاره و یه تم خیلی جذابی بده. اینا کارهاییه که با دوربین به سختی میشه انجام داد. مثلا اینی که از بالا بیاد بعد به پارچه برخورد کنه، تو باید یه چیزی اون وسط بذاری، بعدم بخوای حذف کنی، بعد پارچه بافت داره، اصلا خیلی داستانه. این چیزایی که تیریدی رو خیلی جذاب میکنه. و اینم شبیه سازی پارچه. یه تکسچر هم بهش دادم، از اینترنت دانلود کرده بودم، سرچ کردم مثلا کلاد نمیدونم تکسچر، یه چیز مورد پسندم شد، دانلود کردم. و برای اینکه رندر کنم یه چیزی میگم خیلی تخصصیه ولی در نظر داشته باشید، ما شبیه سازی که انجام میدیم باید کشش کنیم. یعنی این که شبیه سازی شما هر بار که سیستم رو خاموش کنی روشن کنی ممکنه که یه ذره چند فریم تفاوت ایجاد کنه. مثلا شما 200 فریم میخوای رندر بگیری، 100 فریم رندر گرفتی، سیستم میبندی، فردا که میای از فریم 101 یهو میبینی پارچه یه ذره تغییر کرد. به خاطر اینکه خیلی رندومه این شبیه سازی های، هر باری که شما شبیه سازی میکنی ممکنه یک کوچولو فرق کنه، دقیق نیست. برای همین ما یه شبیه سازیمون که کاملا بر وفق مرادمون بود، روی پارچه کلیک میکنیم، میرم توی کش، جیومتری کش، create new cache. الان این کش شده، یعنی اومده یه بار شبیه سازی کرده کامل سیو کرده، فریم به فریم شبیه سازی رو سیو کرده که من سری بعد خواستم رندر بگیرم. اولا که پلی بک هم خیلی نرمه، الان اینجوری نیست. من اگه این شبیه سازی کش نشده بود از اینجا میپریدم اینجا هنگ میکرد، داغون میشد، میگفت از اول شروع کن. حالا اینو بدونید که شبیه سازی میکنیم باید کش کنیم بعد دیگه بخوایم رندر کنیم، چون رندرها ممکنه زمانبر باشه، تو چند روز متوالی چند ساعت مختلف بخوای رندر کنی، کشت یکسان باشه، شبیه سازی یکسان باشه که پرش فریمی نداشته باشه. و در آخر هم یه انیمیت کردم درش باز میشه و یه پیس میزنه، اون پیسش هم حالت با افتر افکت کامپوزیت کردم، واقعی نبود، یعنی تیریدی نبود. خب جایی که باز شد یه پیس زد و لوگو اومد و تمام. خب این از یه خلاصه ای بود، فکر تقریبا نیم ساعتی شده، خلاصه ای بود از این موشن گرافیک. امیدوارم که مفید بوده باشه. اگه سوالی، موردی، مشکلی، چیزی بود بگید، من میتونم کمکتون کنم که چگونه بیشتر بخواین پیش برید. طبق معمول یه پکیج آموزشی هم درست میکنم که خیلی طول میکشه و انرژی بدید درست کنم. و اینکه حمایت هم یادتون نره. خلاص.